بله، ملاحظه فرمودید. خلاصه‌ای بود از آنچه که از آیت الله تحریری عزیز در برنامه گذشته آموختیم و یاد گرفتیم. فقط خدا کنه این چیزایی که یاد میگیریم بتونیم عمل بکنیم، مخصوصا اون 10 ویژگی و خصلتی که امام صادق فرمودن که خداوند بزرگ در وجود نازنین پیامبر صلوات الله علیه و آله قرار دادن. خدا کنه که اگه در ما نیست ایجاد بشه، اگر هست تقویت بشه، عمق بخشیده بشه بهش به تعبیر جای تحریری عزیز، و بتونیم در مسیر بندگی و طاعت خدای بزرگ و مهربون قدم برداریم. اجازه بدید سلام بگم و خیر مقدم محضر شد. آقا سلام. سلام علیکم. من خیلی خوشحالم از زیارت شما. خواهش می‌کنم. بنده همچنین. صفا آوردید. و انشالله که بتونیم در خدمت شما تا محبت دارید. من خدمت شما هستم. سلامت باشید. خب ما کلیات اخلاق رو در 2 جلسه گذشته فکر می‌کنم عمدتاً از شما شنیدیم و توصیف امام صادق علیه السلام اون 10 خصلت رو که فرمودن و نکاتی که توی این خلاصه مردم شنیدن. ادامه مسیر رو در خدمت شما. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین. ادعو الی سبیل ربک بالحکمة و الموعظة الحسنة و جادلهم بالتی هی احسن. بحث ما در رابطه با ابعاد اخلاق بود که در 1-2 جلسه گذشته به آن اشاره کردیم و اهمیت مسائل اخلاقی در زندگانی انسان که به نوعی انسان رو از سایر در حال موجودات، مخصوصا اون کسانی که صفات حسنه رو دارا می شوند، از سایر انسان‌های دیگر جدا میکنه و ما عمدتاً باید در ارزش گذاری هامون در روابط گوناگون به مسائل اخلاق اهمیت بدیم که قطعاً اگر در جایی اخلاق پسندیده باشه آگاهی هم همراهش هست. نمیشه کسی اختیاراً یک صفتی رو بهش ملتزم بشه، اون رو دنبال بکنه و آگاهی ولو اجمالاً به خوبی اون نداشته باشه. یا اگر خدا نکرده صفت بدی داره، اجمالاً یک نوع آگاهی به بد بودنش داره، مگر اینکه در یه محیط خاصی حال نشو و نما کرده که این مسائل رو حال بهشون نگفتن. که خب جهل هم یکی از صفات مذموم انسان است که انبیا و اولیا آمدن که ما رو از این جهل، بزرگترین دشمن آدماست. الناس اعداء ما جهلوا، روایت مردم دشمن اون چیزی هستن که جاهل هستن. لذا اولین کار پیامبران و پیامبر اکرم صلوات الله علیه و آله بعد از تلاوت کتاب یتلو علیهم آیاته و یعلمهم، این یزکیهم خاطر اهمیت مسئله است جلو افتاده. در اغلب آیات جلو افتاده، فقط در یه آیه یزکیهم در آخر آمده. عجب. بله، 7-8 مورد الان دقیق تو ذهنم نیست تعدادش، یزکیهم جلو افتاده. اینم علما بیان کردن به خاطر اهمیت مسئله است که ما توجه داشته باشیم مقصد اصلی این پیامبر تزکیه است. لذا خودش تو اون روایت معروف فرمود که انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، بعثت رو برای تکمیل کردن مکرمه های اخلاقی، اخلاق کریمه بیان کرده که انبیاء علیهم السلام اون مکرمه های اخلاقی رو بیان کردن. پیامبر ما صلوات الله علیه و آله اونو به اکمال برسونه، به نهایتش برسونه. خیلی حرف قابل تأملیه این. خب این البته خیلی قابل
بحث بحث در جلسات مختلف که در جلسه گذشته عرض کردم. اولین منبعی که ما باید بهش در این گونه مباحث دینی بپردازیم قرآنه. بله بله. که البته قرآن هم پشت و حومه‌اش عقله، اما تو اینجاها ما تو مباحث جزئی باید به قرآن سپس به روایات رجوع کنیم. اگر در قرآن ما غور بکنیم و وارد بشیم، ببینیم که مقایسه بکنیم نبی اکرم صلی الله علیه و آله رو با انبیاء دیگر، معلوم میشه وقتی تو بحث‌های تفسیری یا بحث‌های همین اخلاقی به طور خاص وارد بشیم، ببینیم که نبی اکرم صلی الله علیه و آله در اون اوج بوده است. حالا به عنوان نمونه تیمم و تبرک این را عرض بکنیم. در عده از آیات خدای متعال پیامبران رو به عنوان صالح معرفی میکنه و کلا جعلنا صالحین. این یه آیه. در بعضی از آیات دیگر به طور خاص باز تعبیر صالح رو بیان میکنه برای بعضیاشون. اما از قول 3 پیامبر تقاضای ملحق شدن به صالحین رو نقل میکنه. حضرت ابراهیم علیه السلام و الحقنی بالصالحین. درسته. حضرت یوسف علیه السلام توفنی مسلما و الحقنی بالصالحین. و حضرت سلیمان علیه السلام. وقت از این 3 پیامبر بزرگوار که یکیش اولوالعزمه، خدای متعال فقط به حضرت ابراهیم علیه السلام وعده ملحق شدن به صالحین رو داده. عجب. اونم در آخرت. خیلی مهمه. خیلی. 3 جا این وعده رو خدا فرمود و انه فی الاخرة لمن الصالحین. خب معلوم میشه این مقام صالحین یه اوجی داره. آره. که با اینکه خودش صالحه تقاضا میکنه که به صالحین ملحق بشه. اون اوجه دیگه چیه؟ اون اوجه کیه؟ نبی اکرم خود پیامبر. آیه 196 سوره مبارکه اعراف اینطوری بهمان ان ولی الله الذی نزل الکتاب و هو یتولی الصالحین. ولی من که کتاب را بر من نازل کرد، قرآن رو، ان ولی الله، ولی من خداست که کتاب رو نازل کرد و او ولی صالحینه. یعنی من از صالحینم. این صالح مطلقه که این انبیا تقاضا میکنن که به او ملحق بشوند. از این نظر ملاحظه میکنیم تو روایات اولین کسی که پا به عرصه قیامت میذاره نبی اکرم صلی الله علیه و آله و بعدش حضرت ابراهیم علیه السلام. عجب. از انبیا بعدش امیرالمؤمنین علی علیه السلام و همینطور. این بیانگر اون جلالت قدر نبی اکرم صلی الله علیه و آله است که یک چنین خطابی بهش شده انک لعلی خلق عظیم که در برنامه اول از کردیم و اینکه حالا میخوایم بعضی از جزئیاتش رو در این مباحث عرض کنیم. غرض اینه که ویژگی به هر حال اخلاق اسلامی اون گستره اخلاقه در ابعاد گوناگون زندگی. حتی اگر انسان در یک عمل فردی هم داره کاری رو انجام میده که کسی هم مطلع نیست، باز اونجا صفات نفسانی خوب اونجا مطلوبه. اونجا باز شیطان میاد. دقیقاً. اونجا باز تمایلات دنیایی انسان میاد. انسان تو پس خانه اش داره کاری انجام میده، یه دفعه تو ذهن میاد که خب کسی منو میبینه نمیبینه و کسی این کار رو انجام میدم یا نمیدم، چون نفس انسانی خیلی گسترده است. لذا این معرضیت رو داره هم در جنبه های مطلوب
اون تمایلات مطلوب یا تمایلات نامطلوب. لذا اون روایتی که جلسه گذشته یا این جلسه بود گفتیم که پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم امام صادق فرمود که خودتون رو امتحان کنید. حضرت فرمود خودتون رو امتحان کنید. این امتحان باید در همه زمانها باشه که این نفس انسان از حیطه توجه خود انسان خارج نشه. درسته. خیلی مسئله به هر حال مهمه. در همین راستا ما گفتیم بعضی از اوصاف خوب در روابط اجتماعی رو بازگو بکنیم. خب قبل از اینکه اینو بازگو بکنیم ما یه اشاره‌ای کردیم که بیشتر صفات نفسانی ما در روابط اجتماعی، یعنی اسلام این رو خیلی بهش اهمیت داده. لذا ما می‌بینیم بعضی از دعاها عمده تقاضاها متصف شدن به صفات نفسانی در روابط اجتماعی. مثلا فرائض ما خیلی هاشون سفارش اجتماعی. بله. نماز جماعت یا همون حجی که انجام میدیم. بله به این صورت. یا در اعمال فردی هم توجهات اجتماعی توش بله. چرا؟ چون مثلا ما خدای متعال خواسته ما تو این عالم به حال پرورش پیدا بکنیم. این عالم هم لازمش ارتباطات حالا به هر گونه شده اجتماعی، درسته، محدود یا گسترده. لذا در هر عرصه ای ما وظیفه عملی و اخلاقی داریم. اون کسی که در اون نقطه اوج جامعه هست که زمام امور جامعه رو داره که مقام رهبری است، چقدر صفات برجسته‌ای باید داشته باشه. بله. به عنوان مثال در فرمان نورانی امیرالمؤمنین به مالک اشتر، خب یه فرمان بسیار جامع و هم مسائل حقوقی رو بیان میکنه ازش و از اون بالاتر مسائل اخلاقی در ابعاد مختلف و نسبت به خود حاکم چقدر مطالب حضرت دارن. بله. که اگر بخواد بحث بشه چقدر در حال ساعتها لازمه که اینو بحث بکنه. این بیانگری است که چقدر اسلام به این مسائل اجتماعی و اخلاق اجتماعی اهمیت میده که حالا انشالله در ادامه به یک قسمتش اشاره می‌کنم. انشالله. خیلی خیلی ممنونم استاد تحریری عزیز. اجازه میدین که سری با آقای حسین زاده بزنیم ببینیم چی برامون پخش میکنن و بعد برگردیم و ادامه فرمایشات شما رو بشنویم. بفرمایید. خب اونایی که دلشون میخواد خلق و خوشون توی اجتماع بوی گل محمدی بگیره، اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم، از اینجا باید خیلی دقت کنن. برخی از ویژگی‌های نیک و پسندیده اخلاقی اجتماعی رو میخوان استاد تحریری عزیز تبیین کنن. بله. قبل از اینکه این رو عرض بکنم باز اشاره به بعضی از متون دینی که ما باهاش گاهی توی مشاهد مشرفه ارتباط داریم، مثل دعای مکارم الاخلاق. خیلی دعای شریفی است که آخر مفاتیح آمده، مرحوم عاشق عباس اینو آورده که تقاضاهای خیلی بالایی است. نوع اون تقاضاها اخلاق پسندیده اجتماعی است و همینطور رساله حقوق امام سجاد علیه السلام این حقوق 51 گانه داره و نوعش از این به هر حال حقوق و مسائل اخلاقیه. به هر حال بعضی از دعاهای دیگر صحیفه سجادی هم به همین صورته. دعای 8م به این صورته که در قالب استعاذه آمده. حالا اینا چیزای راهنمودهای کلی است که حالا گاهی بعضی عزیزان ما از بینندگان و شنوندگان میخوان به حال بهش توجه داشته باشن. خیلی خوبه. خیلی خوب. که یه اشاره هم به فرمان علی اسلام مالک اشتر عرض کردیم، اون هم خودش بسیار مهمه. در روابط اجتماعی گاهی یه مرافعه‌ای بین افراد
رخ میده، مخصوصا تو مسائل اقتصادی. طرف میگه من از شما طلبکارم و به مشاجره و اینها میکشه. گاهی هم این مرافعات در مسائل اقتصادی نیست، اما تو روابط خانوادگی رخ میده. اینا میگن یه نفر مدعیه، یه نفر منکر. در بحث‌های حقوقی این رو میگن. مثلا هر جایی که بیشتر از یک نفر هستن ممکنه به فراخور وقتی مشاجراتی پیش بیاد، مرافعی رخ میده، یه نفر مدعی میشه، یه نفر منکر اون ادعا، این میشود مدعی، اون میشه منکر. لذا در مسائل قضایی اگر در امور مالی باشه، اینجا یه احکام حقوقی داره. درست. که فرمودن مدعی باید بیانیه بیاره، دلیل بیاره و اگر دلیل نیاورد منکر میتواند به هر حال قسم هم یاد بکنه که اون ادعاش از بین بره. این میشه مباحث حقوقی در مسائل قضاوت، که الان متاسفانه این مسائل در روابط اقتصادی ما داریم. منتها در همین جا، در همین عرصه فرمودن ما نکات اخلاقی رو باید مراعات بکنیم. ولو اینکه مشاجره است، دو تا شریک با هم دیگه اختلاف میکنن تو این جهت، تو بیشتر برداشتی من نه. خب اینجا اول خواستن ما خودمون عقلمون رو قاضی بکنیم. به هر حال یه تعلیماتی به ما دادن، مثلا فرمودن علم یعلم بأن الله یری. این تعلیمات خیلی کارسازه برای مؤمنان. خدا میبینه. این کلامو کجا خدا بیان فرمونده؟ این کلامو در مقابله با مشرکین فرمونده که این مشرک آیا نمیدونه خدا میبینتش؟ چون مشرکین هم قائل به خدا هستن، منتها در اعمال و رفتار ارتباط با خدا رو قطع کردن. بله. شریک در عمل و عبادت دارن. اولین سوره ایست که به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله نازل شده، تو سوره علق. ارایت الذی ینها عبدا اذا صلی، داره اون پیامبر رو صلی الله علیه و آله نماز میخونه، این نهیش میکنه. بعد به اینکه او توجه داشته باشه، روش درستی داشته باشه، به اون چیزی که قبول کرده تذکر میده. این آیه هم که مطرح شد جدال حسن این است که توی مرافعه وقتی که طرف یک مسئله ای رو قبول داره، از همون چیزی که قبول داره میخوای حقت رو اثبات بکنی، از همونجا شروع کن. از باطل استفاده نکن برای اثبات حقت. اینکه گفتن گاهی بعضیا میگن هدف وسیله توجیه میکنه، این غلطه. ما در منطق دین این رو نداریم. هدف اگر بالاترین حق هم باشه، با کمترین باطل نباید اون رو اثباتش کرد. حالا چه مسائل اعتقادی باشه که نوعاً جدال احسن در مسائل اعتقادی و در آیاتی در قرآن کریم بحث جدال آمده که مرافعه و اینهاست. آن با مشرکین جدال میکنن انبیا و پیروان انبیا، میگن از جادل هم بالتی احسن، از اونی که بهتره و او قبول داره. لذا امام سجاد علیه السلام این مسائل اخلاقی رو در این روابط برای ما بیان کردن که اول ما باید وجدان رو حاکم بکنیم که اگر به هر حال اونی که حق میگه بر علیه من ادعا داره، من به هر حال پا روی حق رو میذارم، توجه داشته باشم که یه روزی هم کسی پا روی حق من میذاره. این از مسائل خیلی مهم از سنن الهیه. گاهی توی مباحث اخلاقی و اینکه تحریک بشیم
که ما در مسیر باطل نریم، ائمه علیهم السلام این سنت ها رو برای ما بیان کردن. مثلا به عنوان مثال فرمودن اگر در روابط اجتماعی چشم خیانت کار من داشته باشم، به دیگران چشم طمع داشته باشم، به همسر دیگران، حتما دیگران هم نسبت به من چشم طمع خواهند داشت. این یکی از سنن الهیه که من خودم رو در این معرض قرار دادم، ولی اون که همسر من به حال شایسته است، اما من چون این حالت غیرت رو ندارم در این معرض خودم رو قرار دادم که باید در این مسیر قرار بگیرم. اگر غیبت بکنم من اغتابه اغتیبه، کسی که غیبت بکنه غیبت میشه. دنیا دنیای عمل و عکس العمله. یعنی این از سنت های الهیه که گاهی خواستن این سنت ها تو اینجا تحقق پیدا بکنه. یه چیزی هست میندازن بومرنگ بهش میگن، دور برمیگرده سمت خودت، انگار این قاعده قرار داده شده. بله. در روابط اجتماعی این مسئله هست، لذا یکی از راههای تذکر همینه که ائمه علیهم السلام به ما تذکر دادن. باش. بله، که ما در هر مسیری که بریم به حال نتیجه میبینیم اون چیزی که بکاریم. و جالبه که توی این موقعیت ها ما نیاز به یه ابزاری داریم، به یه وسایلی داریم که ازش استفاده بکنیم برای حل موضوع. اون وسایل و ابزار هم خدا تو تنظیم کارخونه ما گذاشته از قبل. مثلا انصافه، مثلا وجدانه که اشاره کردیم، یا همین فرمولی که گفتیم که من یه نهیبی میشه برام که آقا این اتفاق برای خودم ممکنه بیفته که اون بازدارندگی ایجاد بکنه از ادامه اون مرافعه و مشاجره. بله، به هر حال کمتر از 1 دقیقه وقت داریم. این چند تا مسئله رو در این رابطه به ما بیان کردن که اساس روابط بر عقلانیت. این ما فراموش نکنیم. در تعالیم ما این مسئله خیلی موج میزنه. گاهی صفت عاقل رو بیان میکنه که اگر انسان عاقله این رو داشته باشه، این صفت خوب داشته باشه، و نشان میده که اگر این صفت خوب نباشه اون عقل انسان ظهور پیدا نکرده، در پوش گذاشتن روی عقلم. لذا اول اون عقلانیت رو، همین نتایجی رو که مطرح کردن به خاطر تحریک عقلانیت منه که اگر من این عقلانیت دنیاییم که دنبال منفعت هستم میخوام این رو به حال داشته باشم، اقتضا میکنه که پا رو حق دیگری نذارم. خیلی ممنونم استاد طاهری عزیز. ما از شما مثل شما یاد گرفتیم که عقلم همون رسول منتها باطنیشه. رسول بیرونی داریم که پیامبر و اهل بیت و اینها هستن، رسول باطنی هم همون عقله که ما با این دو رامون رو از چاه تشخیص میدیم. توی این شرایط هم که فرمودید همینطور. خیلی استفاده کردم و لذت بردم. انشالله به شرط توفیق حیات ادامه فرمایشاتون جلسه آینده خواهیم داشت. انشالله. اوامری نیست؟ موفق باشید. محبت دارید. مخلص شما هستیم. خیلی ممنونم که دل دادید به برنامه خودتون و تا پایان ما رو همراهی کردین. بازم برای اینکه خلق و خوی هممون بوی گل محمدی بگیره یه صلوات میفرستیم و برنامه رو تمام می‌کنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. یا حق